در دنیای فناوری نظامی همیشه پروژه‌هایی وجود دارند که سالها پیش از رونمایی نام آنها بر سر زبانها می‌افتد. گاهی تنها یک تصویر مبهم، یک جمله کوتاه از یک مقام رسمی یا انتشار چند عکس از یک تأسیسات جدید کافی است تا موجی از تحلیل‌ها و گمانه‌زنی‌ها آغاز شود. اما چرا پروژه‌های نظامی تا این اندازه محرمانه هستند؟ پاسخ ساده است. هرچه اطلاعات کمتری درباره یک فناوری منتشر شود، تحلیل توانایی واقعی آن برای رقبا دشوارتر خواهد بود. به همین دلیل بسیاری از پروژه‌های بزرگ نظامی جهان تا آخرین مراحل توسعه دور از نگاه رسانه‌ها باقی می‌مانند. حالا تصور کنید پروژه‌ای وجود دارد که سالهاست درباره آن صحبت می‌شود. پروژه‌ای که هنوز کسی تصویر کاملی از آن ندیده، اما بسیاری معتقدند می‌تواند آینده یک نیروی نظامی را متحول کند. اگر به تاریخ صنایع دفاعی جهان نگاه کنیم می‌بینیم تقریباً همه قدرت‌های نظامی پروژه‌هایی داشتند که سالها با نام‌های رمزی شناخته می‌شدند. گاهی هدف ساخت یک جنگنده جدید بوده، گاهی یک سامانه پدافندی پیشرفته و گاهی شبکه‌ای از فناوری‌های مختلف که تنها پس از تکمیل هویت واقعی آن مشخص شده است. در بسیاری از موارد پروژه‌ای که مردم تصور می‌کردند یک هواپیمای جدید است، در واقع یک سامانه فرماندهی یا شبکه اطلاعاتی بوده که تأثیر آن حتی از یک جنگنده نیز بیشتر بوده است. یکی از مهمترین نکاتی که کمتر به آن توجه می‌شود این است که پروژه‌های نظامی امروز دیگر به ساخت یک تجهیز محدود نمی‌شوند. در گذشته ساخت یک جنگنده یا یک موشک می‌توانست به تنهایی یک پروژه مستقل باشد، اما امروز فناوری‌ها به شدت به یکدیگر وابسته شده اند. اگر کشوری بخواهد توان دفاعی خود را افزایش دهد، باید رادار، ارتباطات، جنگ الکترونیک، نرم افزار، هوش مصنوعی، حسگرها و سامانه‌های فرماندهی را همزمان توسعه دهد. به همین دلیل وقتی از یک پروژه مرمون صحبت می شود، ممکن است در واقع با مجموعه‌ای از چندین فناوری روبرو باشیم، نه فقط یک محصول. حالا تصور کنید گروهی از مهندسان در یک مرکز تحقیقاتی سالهاست روی پروژه‌ای کار می کنند که هدف آن افزایش هماهنگی میان تجهیزات مختلف است. در این پروژه هر حسگر، هر رادار، هر پهپاد و هر مرکز فرماندهی می تواند اطلاعات خود را در لحظه با سایر سامانه‌ها به اشتراک بگذارد. در چنین شرایطی ارزش اصلی پروژه نه در ظاهر آن بلکه در سرعت پردازش و انتقال اطلاعات خواهد بود. یکی از دلایلی که پروژه‌های دفاعی بزرگ معمولاً زمان زیادی برای تکمیل نیاز دارند، پیچیدگی فناوری است. طراحی یک سامانه پیشرفته تنها به ساخت سخت افزار محدود نمی شود. هزاران ساعت آزمایش، شبیه سازی، بررسی ایمنی، ارزیابی عملکرد و اصلاح نرم افزار لازم است تا یک فناوری بتواند در شرایط واقعی قابل اعتماد باشد. به همین دلیل گاهی فاصله میان آغاز یک پروژه تا رونمایی نهایی بیش از یک دهه طول می کشد. در سالهای اخیر نقش هوش مصنوعی نیز در پروژه‌های دفاعی جهان پررنگ‌تر شده است. بسیاری از کشورها در حال توسعه سامانه‌هایی هستند که بتوانند حجم عظیمی از اطلاعات دریافتی از رادارها، حسگرها و تجهیزات شناسایی را در مدت بسیار کوتاهی تحلیل کنند. البته این فناوری‌ها معمولاً برای کمک به تصمیم گیری طراحی می‌شوند و جایگزین کامل تصمیم انسان نیستند، اما می‌توانند سرعت واکنش را افزایش دهند و تصویر دقیق‌تری از وضعیت میدان در اختیار فرماندهان قرار دهند.
موضوع دیگر استفاده از مواد جدید و فناوری‌های ساخت پیشرفته است. امروزه بسیاری از صنایع هوافضا از آلیاژهای سبک، مواد مرکب و روش‌های نوین تولید برای کاهش وزن و افزایش دوام تجهیزات استفاده می‌کنند. این پیشرفت‌ها ممکن است از بیرون دیده نشوند، اما تأثیر قابل توجهی بر عملکرد سامانه‌های مختلف دارند. جالب است بدانید که در بسیاری از موارد بزرگترین پروژه‌های نظامی جهان زمانی رونمایی شده‌اند که بخش زیادی از مراحل توسعه آنها سالها قبل به پایان رسیده بود. این موضوع باعث شده است که تحلیلگران همواره میان شایعات، گمانه‌زنی‌ها و اطلاعات رسمی تفاوت قائل شوند. یک عکس ماهواره‌ای، یک تصویر از نمایشگاه یا یک اظهار نظر کوتاه به تنهایی برای نتیجه گیری درباره وجود یک پروژه جدید کافی نیست. در این سناریوی آینده نگر تصور کنید پروژه‌ای که سالها درباره آن صحبت می شود سرانجام به مرحله آزمایش می رسد. رسانه‌ها ابتدا تنها تصاویری محدود منتشر می کنند و تحلیل‌ها آغاز می شود. برخی آنها را یک سامانه هوایی می دانند، برخی دیگر معتقدند یک شبکه دفاعی جدید است و گروهی نیز آن را پروژه‌ای در حوزه ارتباطات و مدیریت میدان نبرد توصیف می‌کنند. اما پس از انتشار اطلاعات بیشتر مشخص می‌شود که این پروژه نه یک تجهیز منفرد بلکه مجموعه‌ای از فناوری‌های مختلف است که در کنار یکدیگر کار می‌کنند. کارشناسان در بررسی این پروژه فرضی به نکته مهمی اشاره می‌کنند. در نبردهای آینده برتری تنها با داشتن تجهیزات پیشرفته به دست نمی آید، بلکه با توانایی اتصال همه تجهیزات به یک شبکه یکپارچه حاصل می شود. اگر یک رادار هدفی را شناسایی کند، این اطلاعات باید در کمترین زمان ممکن در اختیار سایر واحدها قرار گیرد. اگر یک حسگر داده‌ای ثبت کند، سایر سامانه‌ها نیز باید بتوانند از آن استفاده کنند. این هماهنگی ارزش واقعی فناوری‌های جدید را مشخص می‌کند. در نهایت شاید بزرگترین راز پروژه‌های مرموز نظامی این باشد که بسیاری از آنها آن چیزی نیستند که مردم تصور می‌کنند. گاهی همه منتظر رونمایی از یک هواپیما هستند، اما مهمترین دستاورد نرم افزاری است که تمام سامانه‌ها را به هم متصل کند. گاهی همه به دنبال یک موشک جدید هستند، اما تحول واقعی در حسگرها، ارتباطات یا مدیریت اطلاعات رخ داده است. به همین دلیل وقتی درباره پروژه نظامی مرموزی که همه منتظرش هستند صحبت می‌کنیم، بهتر است به جای تمرکز بر شایعات یا ادعاهای تایید نشده به روندهای واقعی فناوری نگاه کنیم. تجربه نشان داده است که آینده صنایع دفاعی بیش از هر چیز به هوشمندسازی، شبکه‌سازی، افزایش سرعت پردازش اطلاعات و هماهنگی میان سامانه‌های مختلف وابسته خواهد بود. شاید پروژه‌ای که روزی نگاه همه را به خود جلب کند، نه به خاطر ظاهرش بلکه به دلیل توانایی آن در پیوند دادن ده‌ها فناوری مختلف در قالب یک سامانه یکپارچه باشد. سامانه‌ای که ارزش واقعی آن در هماهنگی، سرعت تصمیم گیری و مدیریت اطلاعات نهفته است، نه صرفاً در ابعاد یا شکل ظاهری آن. در حال پروازه. رادار زمینی خبر نزدیک شد. حالا یک سوال، به نظر شما ایران چه سلاح‌های مرموزی داره؟ توی کامنت ها حتما بنویسید.